طلا 4330 رو از دست داد و نفت سقوط کرد. بازارها از فد ترسیدن. سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز پنجشنبه 18 جون 2026 ساعت 7:25 است و میخوایم با هم دیگه طلا، نقره، نفت، شاخص دلار، بازده 10 ساله آمریکا، شاخص‌های سهام و VIX رو خیلی دقیق بررسی کنیم. امروز بازار نسبت به دیروز یه تغییر مهمی داشته. دیروز گفتیم همه چیز به FOMC بستگی داره. گفتیم اگر لحن نرمتری رو اتخاذ بکنه، اگر لحنش داویش باشه، میتونه که طلا بره بالای 4366، حتی نقره بالای 70 بره و شاخص ها میتونن حمایتشون رو حفظ بکنن. اما اگر که فدرال رزرو لحنش هاکیش باشه، دلار رو بازده 10 ساله بالا میرن، طلا و نقره و نزدک و دارایی‌های ریسکی تحت فشار فروش قرار میگیرن و داریم دقیقاً سناریوی دوم رو میبینیم. و اگه یادتون باشه دیروز گفتم که من انتظارم یه نزول هست، فقط نمیدونم قبل یا بعد از سخنرانی خواهد بود. و حالا داریم میبینیم دیگه که چه اتفاقی افتاده. نرخ بهره رو بدون تغییر نگه داشته. تقریبا همه انتظار داشتن نرخ بهره بدون تغییر باشه، اما پیام اصلی فدرال رزرو بازار این بود که دیگه مسیر آینده الزاماً کم کردن نرخ بهره نیست و تقریبا نصف اعضا حالا احتمال افزایش نرخ بهره رو هم میدن برای سال 2026، چون تاکید کرد که تا تورم 2% فاصله هست و باید برسیم به اون، چون بازار کار و شرایط اقتصادی خوب به نظر میاد و نگرانی بابت بازار کار ندارن. این یادتون باشه همیشه بین تورم و بازار کار در ارجحیت قرار میگیره. یعنی اگر هر دو اوضاعشون خراب باشه و فدرال رزرو بخواد یک کدوم رو تقویت بکنه، اول بازار کار رو تقویت میکنه. بنابراین چون بازار کار خیلی فشار شدیدی رو نشون نمیده، اما تورم تو شرایطیه که نباید باشه و 100% از چیزی که میخواستن بالاتره، بنابراین تلاششون رو دارن میکنن برای اینکه تورم رو بیارن پایین. خب همین به هر حال همین صحبت ها باعث شده که دلار و نرخ بهره بازده در واقع 10 ساله آمریکا به شدت دوباره رشد کنن و طلا، نقره، نفت، همه اینها یه مقدار پایین بیان که حالا نفت، حالا فشار توافق ایران و آمریکا هم براش هست. پس امروز هم روز مهمیه برای ما. بازار داره بعد از صحبت های FOMC دوباره قیمت گذاری میکنه و مثل همیشه ما میخوایم اول یه مروری داشته باشیم به تحلیل دیروز و بعد طلا، نقره، نسبت طلا به نقره و نفت، همینطور بازده 10 ساله آمریکا DXY و شاخصهای سهام و همینطور VIX رو با هم دیگه بررسی کنیم و ببینیم سناریوهامون چیه. دیروز گفتیم طلا، اگه یادتون باشه من گفتم که این باید برگرده احتمالاً اینجا گپ رو پر کنه، اگر که 4165 رو از دست بده که هیچ، اصلا نزول ادامه نزوله. و راجع به این ناحیه هم صحبت کردیم، 4280 هم برامون مهم بود این گپه و گفتیم اگه گپ رو پر کرد و برگشت که خب شرایط اوکیه، در غیر این صورت باید منتظر نزول بیشتر باشیم. فعلا هنوز سطح حمایتی مهممون 4165 رو حفظ کرده، بنابراین احتمال بالاتر رفتن هست، ولی تا زمانی که بالای 4366 تثبیت ندهد و نشکنه، صعود دیگری وجود نداره. فعلا تاییدیه قوی هم برای ادامه صعود نمیبینیم. چیزی که داریم میبینیم یک کندل پر حجم همچین خوشقد و بالا، بعدش دوتا کندل ضعیف خورده که به لحاظ حجمی هم خیلی ضعیفن. 1/5 کندل دیروز حجم خوردن. 1 ساعت ازشون البته باقی مونده، ولی فکر میکنم در بهترین حالت اتفاقی که میفته این هست که بخواد خودش رو برسونه به 4364 و بعد از اونجا دوباره نزول داشته باشه. به هر حال طلا طبق تحلیل دیروزمون پیش رفت. نقره چی؟ نقره هم نتونسته 70 رو حفظ بکنه، همونطور که گفتیم اگه 70 رو حفظ نکرد اعداد و ارقام پایین تر و همچنان 65.89 برامون مهمه که فعلا حفظ شده و
به نظر میاد که دوباره 70 براش شده یک ناحیه مقاومتی. نفت وست تگزاس رو با هم ببینیم. یه تلاشی کرد برای پس گرفتن و بالا رفتن ولی موفق نبوده. $80 رو گفتم حواسمون بهش باشه، حتی اگه یادتون باشه گفتم یه حرکت رو به بالا خواهد داشت، ولی تا زمانی که $80 رو پس نگیره ادامه صعود در کار نخواهد بود. همین اتفاق هم افتاده. نفت برنت هم اگه یادتون باشه راجع به $85 صحبت کرده بودیم، یه برگشتی رو داشته ولی 83.64 رو نتونسته پس بگیره و مجددا به سمت پایین. و از شاخص ها نزدک رو با هم بررسی بکنیم. گپ ها رو اومدن پر کردن، یعنی حقیقتا چیزی که انتظار داشتیم که اتفاق بیفته تقریبا میشه گفت همه اتفاق افتادن. پس طلا 4330 رو حفظ نکرده، نقره 70 رو نتونسته پس بگیره، نفت دوباره برگشته زیر 80 و شاخص ها بعد از FOMC تحت فشار قرار گرفتن و حالا در واقع لحن فدرال رزرو هم باعث شده که دلار و نرخ بهره دوباره به بازار فشار بیارن. امروز اگر بخوایم یه تصویر کلان داشته باشیم از بازار، 3 پیام اصلی رو ما داریم. اول اینکه فدرال رزرو حاکیشتر از انتظار بازار بود. نرخ بهره تغییر که نکرد هیچی، که خب اینو انتظار داشتیم، اما بیشتر از نیمی از اعضا احتمال افزایش نرخ بهره برای 2026 رو میدن و بازار میدونه که کاهش نرخ بهره فعلا داستان اصلی نیست و تورم توی اولویت و همه اینها باعث میشه که اون بحث سختگیرانه اتفاق بیفته. پیام دوم چیه؟ دلار قوی تر شده و این برای طلا، نقره و سهام یعنی فشار فروش. و پیام سوم، نفت پریمیوم ژئوپلیتیکش رو از دست داده کلاً و توافق آمریکا و ایران باعث شده بازار انتظار داشته باشه عرضه نفت ایران سریعتر برگرده و تنگه هرمز به تدریج عادی بشه. نتیجه اینه که WTI به اون حوالی اون پایین دوباره برگشته و این ترکیب خیلی مهمه. از یه طرف افت نفت میتونه فشار تورمی آینده رو کم کنه، از طرف دیگه هنوز فدرال رزرو نگرانی تورمی داره. خب اوکی، ممکنه انرژی تورم رو ایجاد نکنه ولی موارد دیگه تورم رو ایجاد کردن و دلار قوی شده. بنابراین بازار بین 2 نیرو گیر کرده، نفت پایین تر که توی میان مدت مثبته و فدرال رزرو حاکیش که در کوتاه مدت فشار میاره. و اما بریم سراغ طلا. خب به نسبت دیروز تنها چیزی که میتونیم بگیم اینه که الان رو ناحیه حمایتی گپش رو هم پر کرده و میتونه که یه حرکت رو به بالا داشته باشه، ولی چیزی که دارم میبینم چیه؟ ناحیه تصفیه رسیده، احتمالاً از همینجا شروع میکنه به سمت پایین برگشتن. اینجا یا 4364 نهایتا شروع میکنه به سمت پایین برگشتن تا زمانی هم که 4366 رو دوباره به سمت بالا نشکسته، تثبیت نداده، صعودی در کار نیست. ممکنه یه سناریوی دیگر رو هم بگم، اونم اینه که یه دور دیگه بیاد تا 4404 یه شادویی بزنه و بعد برگرده پایین. اما به صورت کلی به نظر میاد که شرایطی رو داریم که احتمال اصلاح بیشتر براش وجود داره. تا زمانی که 4165 رو از دست نداده انتظار نزول بیشتر هم فعلا نداریم، یعنی ممکنه شروع کنه به رنج زدن توی همین ناحیه. در هر صورت وسط الان جایی که هستیم قیمت 4321 یه ناحیه وسطه و ما نمیتونیم ازش انتظار داشته باشیم که شرایط خوبی برامون ایجاد بکنه و ما بتونیم ترید خوبی داشته باشیم. باید صبر کنیم یا بیاد کف بازه رنج یا بیاد سقف بازه رنج و تاییدیه بهمون بده. تا تاییدیه نگرفتیم الان امروز خیلی خبری از ترید نمیتونه باشه. خب بریم سراغ نقره. نقره هم الان اومده رو ناحیه حمایتی، حمایت 65080 برامون مهمه. اگر این از دست بره نقره نزول بیشتر 63.77 61.60 و حتی خود 59 ممیز،
حالا خود 60 رو بگیم بهتره، خود 60 رو هم خواهد دید. چه اتفاقی رو میتونه رقم بزنه؟ تا زمانی که بالای 71 نیامده و یا حداقل خود 70 رو پس نگرفته، ما ادامه صعودی رو براش نمیبینیم و فعلا ممکن اصلا شروع کنه به یه رنج زدنی. در نهایت 2 تا سناریو همچنان داریم. موفق بشه بیاد بالای 70، ممکنه تا 72.60 و بعد تا 75 هم بالا بیاد. اما اگر که 70 رو پس نگیره، باید بره برای حوالی $60 حتی. و بریم سراغ نسبت طلا به نقره. نسبت طلا به نقره یه تلاشی برای حرکت صعودی رو داشته، رو ناحیه مقاومتیش گیر کرده. دیروزم گفتیم اگر بتونه 63.365 رو به سمت بالا بشکنه، ما میتونیم بگیم ریسک پذیری به فلزات برگشته و نقدینگی داره وارد فلزات میشه، چون اون وقت داره نقره از طلا بهتر رشد میکنه. اما در حال حاضر هنوز این اتفاق نیفتاده، پایین هم نیومده بالا هم نرفته، پس تقریبا یه جورایی میشه گفت که فعلا هنوز طلا داره بهتر عمل میکنه، ضمن اینکه هنوز خیلی ریسک پذیری هم اتفاق نیفتاده. خب بریم سراغ وست تگزاس، نفت وست تگزاس. خب چی داریم میبینیم؟ $75 رو که از دست داد. در حال حاضر باز دوباره روی یک ناحیه حمایتی است. من اینا رو پاک کنم، این حمایت بعدی رو مشخص کنم. خب الان هم رو ناحیه حمایتی هست. وضعیت RSIش هم شرایطی رو داره به من نشون میده که اوکی، تقریبا میشه گفت ما یک واگرایی رو داریم میبینیم، واگرایی عادی رو. ممکنه که تا $72 بیاد. یادمون باشه که ما در گذشته یه گپی رو اینجا داریم و کل مسیری که رفته بوده رو الان برگشته تا حوالی $67 هم ممکنه که ما همچنان نزول رو ازش ببینیم. امروز نه ها، امروز انتظار من اینه که حالا بیاد یکم حوالی 72 ممیز 80 و بعد حرکت کنه به سمت بالا. برای اینکه بتونه صعود رو ادامه بده، باید بتونه $80 $79 رو به سمت بالا بشکنه و تثبیت بده. هنوز این تاییدیه رو نداره. و نفت برنت هم حمایتی رو که داشتیم از دست داده. اینجا اینو پاکش کنیم، بریم سراغ این ناحیه حمایتی و یه گپی هم داره دیگه، گپ تا $73 و از این طرف رو ناحیه حمایتی تاییدیه های برگشتی رو داره به من میده. فقط چیزی که باید حواسم باشه، تا بالای $83 نیومده هیچ صعودی اتفاق نخواهد افتاد. هر بار که داره میاد بالا صرفا داریم یه ترید کوتاه مدتی انجام میدیم، مگر اینکه $80 رو پس بگیره. در حال حاضر برای امروز احتمال یه برگشتی از نفت وجود داره، حداقل تا 80.95 ممکنه که خودش رو برسونه. بعد وایسیم ببینیم که چه تاییدیایی به همون میده و اگر که بخواد بشکنه، حمایت های بعدی ما یه دونه 75.55 و بعدش $73 که تا اونجا هم ممکنه که پایین بیاد. چیز عجیب و غریبی هم براش نیست که فکر کنید نه اتفاق نمیفته، از همون جا حرکتش رو شروع کرده بوده. به هر حال نفت یه دلیل بنیادی قوی هم داره برای اینکه بخواد نزولش رو ادامه بده، اونم بازگشت عرضه است. یعنی عرضه داره در بازار اتفاق میفته و پریمیوم ژئوپلیتیک هم حذف شده. بنابراین تا زمانی که نیاد رو نواحی حمایتی مهمش، به نظر من حرکت صعودی اتفاق نخواهد افتاد. اما بریم سراغ DXY. خب DXY یک صعود اساسی رو ما ازش میبینیم، درسته واگرایی هم داره ولی بالای صده دیگه. یعنی اون چیزی که باعث
خروج سرمایه از سهام و از فلزات شده الان داریم درش میبینیم. ممکنه که بیاد تا 100/0.93 هم بیاد و بعد باز دوباره برگرده به سمت بالا. بنابراین تا زمانی که بالای 100 هست بازار خیلی ریسک پذیر نیست. بریم سراغ شاخص 10 ساله اوراق. خب نکته‌ای که یکم میشه گفت مثبته اینه که با وجود اینکه دلار بالای 100 هست اما شاخص زیر 4.5 و این ممکنه که حالا یه خورده به نفع باشه، یه خورده شرایط بهتری رو ایجاد بکنه و اگر بتونه بیاد زیر 4.407 طبیعتاً اوضاع برای طلا و نزدک و بازارهای سهام در واقع خیلی بهتر میشه. اما اگر همچنان بالا بمونه که احتمالش هست، ممکنه بیاد تا 4.435 و بعد برگرده به سمت بالا. اگر این اتفاق بیفته و بره بالای 4.5 مجدداً، این یعنی که همچنان فشار روی سهام و روی طلا خواهد بود. خب بریم سراغ S&P 500. همونطور که انتظار میرفت S&P 500 اومده گپ پایین رو پر کرده و احتمال پایین تر اومدن هم داره. با توجه به شرایطی که در RSI داریم میبینیم احتمال اینکه پایین تر هم بیاد وجود داره. تا زمانی که 7237 رو از دست نداده طبیعتاً میتونه همچنان صعود داشته باشه، ولی به نظر میاد که باید منتظر اصلاح بیشتر فعلا باشیم از S&P 500. اما شاخص ها رو هم که دیدید، هم شاخص دلار رو دیدید، هم سهام، هم اوراق 10 ساله رو دیدید که اوضاع چطوریه. بنابراین طبیعیه که خیلی انتظار صعود نداشته باشیم. اما در نزدک گپ پر شده، یه برگشت رو به بالا داشته اما موفق عمل نکرده. نزدک برای اینکه بتونه صعود رو ادامه بده 30245 رو باید به سمت بالا بشکنه. فعلا درش دیده نمیشه. حمایت بعدی برای نزدک 29342 هست و بعد از اون میاد حوالی 28904. ممکنه که این حرکت اینجا یه مقدار رنج بزنه بعد به سمت پایین بیاد، ولی به نظر میاد که بیشتر نزولی هست تا اینکه بخواد صعودی رو داشته باشه. پس فشار فروش روی نزدک رو داریم میبینیم. روی داو جونز رو هم بررسی بکنیم. بله، داو جونز هم اومده پایین، تلاش برای پر کردن گپ. یه واگرایی، نمیتونیم بگیم واگرای مخفی الان داریم اینجا، تقریبا داریم یه واگرای مخفی و از 1272 فیبوناچی هم اومده پایین. پس نهایتا ممکنه که یه دور دیگه خودش رو برسونه تا 52000 تا، اما به نظرم فشار فروش همچنان روش خواهد بود. 51097 حمایت اولی است، بعد از اون 50765 رو خواهیم دید و فکر میکنم که این روزها احتمالاً ما یه مقدار نزول رو داشته باشیم با توجه به لحنی که فدرال رزرو داشته. و VIX رو هم بررسی کنیم. خب VIX هنوز زیر 20. این یه نکته مثبت میتونه باشه برای شاخص های سهام. وقتی VIX هنوز زیر 20 هست، حتی زیر 19 هست، این یعنی این که هنوز اون نزول شدید رو ما نمیبینیم. بازار ممکنه یه مقدار آروم گرفته باشه ولی نزول شدید نداریم. این برای من خوشاینده. این یعنی این که ممکنه اصلاح‌های خیلی عمیق، نزول‌های خیلی عمیق اتفاق نیفته. ناحیه حمایتی مهم ما الان به لحاظ تکنیکالی 19 تا 19.86 هست و اگر برگشت بالا، چون خیلی پرقدرت داره، کندلش خیلی پرقدرت نشون داده میشه، اگر برگشت بالای 20-21 یعنی این که اوضاع خیلی خوب نیست. ولی فعلا تا زیر 20 هست یه خورده بازار آرومه، خیلی هیجانات و نوسانات اساسی نداریم و بازار میتونه یه ریکاوری داشته باشه. پس
سناریوهامون چی بود؟ طلا اگر که برگرده بالای 4368 عذر میخوام 4366 میتونه صعود رو ادامه بده. اگر که 4165 رو از دست بدهد ادامه نزوله که 4115 4036 و بعد 4000 رو خواهد دید. نقره $70 برامون مهمه در حال حاضر. اگر بتونه $70 رو پس بگیره میتونه حتی بالاتر بره و برای صعود ادامه صعود 71.5 رو باید به سمت بالا بشکنه. اگر هم 65.89 رو از دست بده ادامه نزول رو براش داریم. WTI زیر 75 بذارید بیاریمش الان در حال حاضر WTI زیر 75 اگر بتونه همینطوری تثبیت بده بمونه پایینتر هم میره، ولی حمایت اصلی ما 72.76 هست. اگر اینو از دست بده به نظر من تا 65-6 راحت میتونه پایین بره. و راجع به S&P 500 و اینها هم که راجبش صحبت کردیم. یه جنبندی بکنیم. تحلیل دیروزمون خوب پیش رفته. گفتیم فدرال رزرو اگر هاکیش باشه دلار و ییلد بالا میرن، طلا و نقره و شاخص ها فشار میگیرن. همین اتفاق هم افتاده بود. طلا نتونسته بود 4330 رو حفظ کنه، نقره 70 رو پس نگرفته بود، نفت زیر 80 اومده و زیر 75 حتی DXY برگشته بالای 100. شاخص ها هم یه سری حمایت‌هایی رو از دست دادن، روی یه سری حمایت‌های دیگه هستن و بازار حالا داره احتمال نرخ بهره بالاتر رو برای ادامه سال قیمت گذاری میکنه. پس خیلی چیزایی که گفتیم برامون میتونه مهم باشه. بعد از FOMC بازارها وارد فاز واقع بینی شدن. طلا و نقره شکست قبلی رو تایید نکردن. نفتم چون پریمیوم جنگش رو از دست داده سقوط کرده. سهام از نرخ‌های بالاتر ترسیده و امروز روز هیجان نیست. روز دیدن اینه که بازار حمایت‌های جدیدش رو حفظ میکنه و چطوری قراره که کشف قیمت داشته باشه یا اینکه اصلا اصلاح‌های عمیق‌تری داریم. فراموش نکنید اینا تحلیل و دیدگاه منه و ممکنه خطا داشته باشه. ضمن اینکه سیگنال خرید و فروش نیست. هدفمون بیشتر اینه که سطوح اصلی رو بشناسیم، سناریوهای مختلفی که برای بازار داره اتفاق میفته رو بررسی بکنیم و یه تصمیم درستی برای هر سناریو داشته باشیم. پس با تاییدیه ها تصمیم گیری بکنید، نه با احساساتتون. و اگر ویدیو براتون مفید بوده لایک و کامنت فراموشتون نشه. لایک و کامنت شما هم انرژی زیادی به من میده، هم باعث میشه که این ویدیو به افرادی که علاقمند هستن و افراد بیشتری نمایش داده بشه. بنابراین حتما این کار انجام بدید و امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.